الله أكبر الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحیم. از دل اهل وفا بوی خدا می آید، از دل اهل وفا بوی خدا می آید. با خدا کز دل او بوی وفا می آید. چی روی جانب کعبه که ذرای اخلاص، آن به طوف دل ارباب صفا می آید. برو ای زاهدا در حلقه رندان منشین، از دم سرد تو بوی ذریا می آید. مرگ صاحب دل جهان را دلیل کلفت است، شمع اگر خاموش گردد داغ محفل می شود. بشنو از نی چون حکایت می کند و از جدایی ها شکایت می کند، و از جدایی ها شکایت می کند. نیستن تا مرا ببریدن و از نفیرم مرد و زن نالیدن. بشنو از نی چون حکایت می کند، از جدایی ها شکایت می کند. نیستن تا مرا ببریدن و از نفیرم مرد و زن نالیدن. لقایم شرح شرح از فراق و سوز و درد و اشتیاق. من به هر جمعیت نالان شدم، جفت خوشحالان و بدحالان شدم. من به هر جمعیت نالان شدم، جفت خوشحالان و بدحالان شدم. هر کسی از ظن خود شد یار من و از درون من نجست اسرار من. سر من از ناله من دور نیست، سر من از ناله من دور نیست، لیکن گوش و زبان نور نیست. شاد باش ای عشق خوش سودای ما، وی طبیب جمله علتهای ما، وی دوای نخوت و ناموس ما، وی تو افلاطون و جانینوس ما. نسیما جانب وفا گزار کن، ز احوالم محمد را خبر کن. احوالم محمد خبر کن، احوالم محمد را خبر کن. بگو ای آفتاب ذره پرور، بگو ای آفتاب ذره پرور، به احوال گدایانت نظر کن، به احوال گدایانت نظر کن. نسیما عشق در آرزوی که تا خاک عرب روز سفر کن، که تا خاک عرب روز سفر کن. ببریم جان مشتاقم در انجام، فدای روزه خیر البشر کن، فدای روزه خیر البشر کن. مسلم شد جانی بزلش الهی، این جانباری دیگر کن. هزاران درود